حلزون بدم آره قشنگ بدم این حلزون بدم نذاشتن رقاصه برقصه دیر اومدی هرچی گفتم بیا دیر اومدی دیر اومدی ما شما رو ندیدیم اونجا که همینجا بانک ملی دارن همینجا بو بیام اینجا میدونی که من در گذشته همیشه میبینم
شما وظیفه سود کمتر فروش بیشتر جشنواره کوچک زنانه تشکیل داخل حوزه مالها 280 تو موتور زیر مادی مردم دامن 280 شمه مازدی تو شهرها مازدی شیر انواع پیرامونی میمونه جشنواره تو به راسته